در حالی که همه چیز به نفع بازار تقریبا است. بازار نمیخواد رشد بکنه. مثل از اینکه نرخ بهره پایین آمد، مگم میشه که نرخ بهره پایین بیاد ولی بازار بالا نره رشد نکنه؟ سوال اینجاست که امکان داره در چند روز پیش روی بازار بتونه که یک منفی داشته باشیم و سرخای رو ببینیم، مثل اینجا 15 16 17 درجه رو ببینیم از ترس. در 48 ساعت گذشته بیشتر از 21.595 ولایت جدید در شبکه XRP ایجاد شده. ترامپ میخواد که امریکا را پایتخت کریپتو بسازه. امریکا میره میخره. پس به این مناسبت در کوتاه مدت ما نزولی هستیم، در بلند مدت ما صعودی هستیم. سلام، خدا کنه که همتون جور صحتمند و سر حال باشین. بریم یک تحلیل از ارزهای دیجیتال داشته باشیم بدون تحلیل تکنیکال. خبرها و داده ها چی میگه برای ما؟ اینکه در روزهای پیش روی آیا بازار نزولی است یا هم بازار صعودی است. اگر شما در چارت ببینید از دیشب تا به حال بازار کمک ثبت شده. مثل بیت کوین 1% رشد کرده 24 ساعت، 24 ساعت گذشته. ایتریوم 2.24%، XRP 3.31% که خبرهای خوب هم داره XRP که در موردش صحبت میکنیم. و در کل چرا بازار در حالی که همه چیز به نفع بازار تقریبا است، بازار نمیخواد رشد بکنه؟ مثل از اینکه نرخ بهره پایین آمد، مگم میشه که نرخ بهره پایین بیاد ولی بازار بالا نره رشد نکنه؟ چطور امکان داره؟ بریم در مورد ازی بخونیم، در مورد ترس طمع ببینیم. همیشه وقت متوجه باشین، همیشه وقت زمانی که بازار در منطقه ترس میایه دوباره منطقه بالا یا سبز میبینن. مثلا منطقه سرخ و سبز میاد ترس و طمع ببینیم. ترس و طمع بیانگر از است که بازار مارکت اینجا همگی ترسیدن، 95% مردم ترسیدن، میفروشن. کی میخره؟ کسایی که میلیاردها دلار داره اونا میخرن و میان بالا. بازار که رشد کرد اینجا پس میان دوباره میفروشن. وقتی شما فقط بتونین همین ایندکس درست تشخیص بدین، بسیاری از تریدای شما میره به طرف مثبت یا سود میره. فعلا ببینید 24 است، پوینترش 15 است، بالاترینش 88 است. فعلا در 24 ما قرار داریم که حتی دیروز رفته بود و 20 هم رفته بود. یعنی دیروز خیلی بازار زیادتر از چیزی که فکر میکنین ترسیده بود. اگر 30 روزه بکنیم اینجا، حالا مثلا تا این فریم بلندتر میبینیم که شما بیشتر متوجه شوین که بازار به کدام طرف روان است. مثلا یک سال پیش ببینیم زمانی که بازار دست 15 اکستریم فیر رسیده بود، قیمت بیت کوین 76.273.56 دلار آمریکایی بوده. پس دوباره بازار رفته به 1,4000 و حال دوباره بازار آماده به طرف سرخی که ما مثلا نیاز داریم. ترس بیش از حد هنوز نرسیدیم. سوال اینجاست که امکان داره در بازار پیش رو در چند روز پیش روی بازار بتونه که یک منفی داشته باشیم و سرخای رو ببینیم، مثل اینجا 15 16 17 درجه رو ببینیم از ترس. بله امکان زیاد میره، به خاطر که پشت سر بازارها سایکولوژی است یا روانشناسی است. زمانی که تریدرهای جدید میان، سرمایه‌گذارهای جدید میان، اینا تا زمانی که نترسن نقص نمیکنن، زمانی که ترسیدن نقص میکنن. پس بیاین بازار یک بار دیگه سل شورت بزنین، میلیاردها دلار لیکوید بکنین، بعدش همگی میترسن. کسایی که در سود هم هستن میفروشن، در ضرر هم هستن میفروشن و دانه‌های اضافی بیش از حد وجود داره و اینا پولای خود باید برن او وقت بخرن. مثلا این که فرض بکن در افغانستان، یک مثال ساده براتون بزنم که حرفای من متوجه شوین. در افغانستان فرض بکنین که تجارا و کسایی که پول دارن میخواین کامل روغن بخرن در افغانستان. آیا فکر میکنین که اینا میرن از دکاندارایی که در مندوی هست از پیش از یا میرن و دانه دانه تمام روغنایی که دکاندارا به نرخ خود به دل خود میفروشن از پیش از وا میخره؟ یعنی که مثلا دکان اول قیمت یک بشکه روغن 500 افغانی باشه، دکان اول مکمل روغنای خود خلاص بکنه، خبر میاد به دکان دوم که دکان اول خلاص کرده روغن خود، یک نفرای دیوانه آمده است و هم خریدار هستن. دکان دومی میکنه قیمت 510 افغانی میکنه، به خاطر میگه که خب از او خرید مکمل یک چیزی قیمتتر از مرا میخرن. میرن دکان دومی 510 میخرن، میرن دکان سومی 520 میخرن. همین قسم دکاندارا قیمت بلند میبرن به خاطر که فروخته میشه. بخوای نخوای میخرن از پیش، چون پیسه زیاد دارن و من به قیمتای بلندتر میخرن از پیش. پس مشکل اینجا چه قسم به بار میاد که اینا نمیخواین این کار انجام بدن، منتظر میباشن یا خبرای رو میرن در مورد مثلا در تلویزیون انتشار میتن یا با دولت صحبت میکنن که مثلا بیاین چه کاری بکنین، چون ما میخوایم تمام روغن افغانستان رو بخریم. جای نگاه بکنم زمان قیمت روغن پس بالا رفت ما میخوایم پس بفروشیم. یا یک اینا چی میکنن در بازار خبرای را نشر میکنن که کس روغن نمیخره، روغنای زیاد وارد شده، کلی در نقص میره که روغن نگاه بکنه. پس دکاندارا چی میکنن؟ به جای اینکه 500 افغانی بفروشه قیمتا رو پایینتر میکنن، به خاطر که میگه آقا خبرای خراب اومده، مثلا روغن فلانی از بین میره، شرکتش مثلا فلان شده، مردم دوستش نداره. خبرای میگه که روغن من نفهم که نباتی قسمی است که قسمی است، نرخ پایین میبرن و این کسایی که هستن میرن در بحران میخرن، از پیش تاجر میخرن. وقتی دکاندار
از تاجر نخرد تاجر گدامش پر میمونه. پس تاجر چه فکر میکنه؟ خب اگه روغن من نگاه بکنم 2 سال دیگه 1 سال دیگه خب اکسپایر میشه، تاریخش خلاص میشه، من مجبور هستم بفروشمش. قیمت از 500 افغانی پیش تاجر 450 است. نفر میره که تمام روغنای تا 400 میخرم. نفر سال میکنه چیز نقص میکنه ولی از اون طرف خبرای بد از این قسم میفروشتم روغنای خود. چی میکنه؟ یا آقازاده کلش میخرن و داخل مارکت دیگه روغن وجود نداره. روغن وقتی وجود نداشته باشه مردم تقاضا داره، مردم میخواد که ما روغن میخوایم. و یک نفری که بشکه روغن داشته باشه 500 افغانی میگه آقا 700 افغانی شده یک روغن میخری. نفر به خاطر مجبور است من میخرم مربوطه بوتره شد 700. پس همون نفری که خریده بود پس دوباره اساسا کم کم وارد بازار میکنه و اون طرف هم قید است، واردات وجود نداره در افغانستان مثلا، چون قدر یا قدرت دارن که کارا بکنن. بعدش اساسا یا روغنای خاص سودا میکنن مثل از آرد، روغن، نفهم، برنج، همه چیز. این قسمی است که بازارهای افغانستان یا بازارهای دنیا را اینا قیمتا رو تا بالا میبرن، یعنی که به این شکل یا سیستم بزنس دارن. و این شکل در تریدینگ است یا کریپتو است، به این که مردم بترسونن که مردم روغنای خود از خانه خود متا بکشن بین بفروشن که ما خریدارش باشیم، پس همون روغن در قیمت بلندتر به ما آدم سودا بکنیم میشه، چون قدرت دارن، پول زیاد دارن. پس وقتی تو میترسی با قیمت پایینتر میفروشی روغن تا یا هر چیز دیگه را در قیمت بالاترش امکان داره که باز دوباره بخریشه. و اونا نیاز به حجم زیاد از کریپتو دارن. اونا اگر بین مارکت بخرن، فرض بکن بلک راک به میلیاردها دلار به جای ازی که بره در قیمت مثلا بیت کوین پایین 1 لک دلاری بخره، بره مثلا 1 لک 20000 بره بخره، نه منتظر میباشه، میفهمن مثلا قیمت پایین استل شورت باز میکنن، قیمت پایین میبرن، خبرهای خراب که وقتی که میاد اینا میفهمن قیمتای پایینتر میخرن و قیمتا خوب که بالا رفت به اوج خود رسید پس دوباره میفروشن. ترامپ میخواد که امریکا را کپیتال یا پایتخت کریپتو بسازه. پس به این مناسبت وقتی که ترامپ کارا میخواد به این که امریکا میره میخره، پس به این مناسبت در کوتاه مدت ما نزولی هستیم، در بلند مدت ما سعودی هستیم. و دیگه چه قسم سرمایه گذاری کنی من نمیفهمم. از کجا شروع میکنی؟ میتونی از صرافی بایننس رو شروع بکنی، لینکش در پایین دسکریپشن هست و این کیو آر کدش هست، میتونی که بری ثبت نامت بکنی. کم کم بخر، نمیگم یک دفعه مثلا 10000 20000 1 لک 1 میلیون دلار وارد کن، 20 دلار بخر، 30 دلار بخر، ببین که بازار چه قسم کار میکنه. اگه خوشش نامد 5 ماه 6 ماه بعد رایت خمیت پس بفروش برای مارکت. خبرهای خوب برای XRP چی بوده؟ برای XRP آمده که در 48 سال گذشته بیشتر از 21.595 والت جدید در شبکه XRP ایجاد شده. این بالاترین رشد شبکه در 8 ماه اخیر است. افزایش تعداد والت‌ها معمولا نشان دهنده ورود کاربران سرمایه جدید به شبکه است. اینجا ببینید 21595 والت دیگه باز شده از امریکا یا هر جایی که هست. این به نشان دهنده از این است که زیادترین والت‌ها برای بلاک چین XRP فعال شده و پول زیاد وارد XRP میشه. واسه خاطر XRP نسبت به دیگه آلت کوین ها مثلا نسبت به ده بهترین، اینجا اگر ببینین زیادترین رشد XRP داشته. اینجا 3.31 3.56% رشد داشته ببینن فقط به خاطر همین خبر. و اگر بریم لیکویدیشن ها رو ببینیم بازار ما لیکویدیشن کمی اینجا وجود داره، قیمت 98000 و قیمت های 95000 یا 16 میلیون 20 میلیون قدر لیکویدیتی وجود داره. ولی اگر قیمت بالا بره چه اتفاقی میفته؟ کسایی که اینجا شورت گرفتن هنوز بحث نکردن، به خاطر اینجا لیکویدیشن وجود داره. اینجا مثلا لیکویدیشن بود قیمت پایین میرفت، ولی اینجا لیکویدیشن بود چند میلیون، 180 میلیون 146 میلیون 91 میلیون. حالا قیمت بالا بره چند میلیارد دلار میره پس لیکوید میشه. خب متوجه باشین کالا قیمت شاید پایین نره به اول بالا رو مکمل لیکوید کنه باز دوباره پایین بیاد. اینجا ببینید 81 میلیون 111 میلیون 110 بریم بالا و زیادترین زردش اینجا هست 191 میلیون 221 میلیون 226 میلیون 180 میلیون 151 میلیون 130 120 اما قسم بالا بریم اینا 200 187. یعنی قیمت اگر 11685.7 شوه در نمی قیمت فقط 187 میلیون دلار لیکوید میشه و در هر نقطه ای که برین لیکویدیشن زیادتر وجود داره. حالا بالایش 120000 یا کم است ولی زیادترین لیکویدیشن در قیمت های 111000 است و در پایینی هم اگر ببینیم قیمت های 96000 و 95000 اینجا لیکویدیشن زیاد وجود داره 70000 یا ولی لیکویدیشن زیاد در بالا وجود داره. یعنی که اگر مارکت بالا بره کسایی که شورت گرفتن و پوزیشن های خود بسته نکردن لیوریج گرفتن میاره میذاره مکمل لیکوید میکنه و در بیشتر از مواقع بازار به سمت میره به سمت که لیکویدیشن هست، پول مفت اونجا هست و اون رو باید بگیره. اگر دانه‌های بیت کوین داخل صرافی‌ها ببینیم بیت کوین پرایس زرد نشان میده، بالانس هم سبز نشان میده. روز به روز دانه‌های بیت کوین داخل صرافی کم شده رایسته. اینجا ببینید 2.14 میلیون تاریخ 6 نوامبر است. 24 جنوری 2024 3.02 میلیون بوده و فعلا 2.14 تقریبا 1 میلیون دانه بیت کوین
در یک سال گذشته صرافی‌ها خارج شده داخل هارد والت ها، مثل از این لیجر یا رفتن و مردم نگاهش کرده رایسته، هولدش کرده رایسته. اگر تو دوست داشتی از این لیجر داشته باشی و بلند مدت نگاه بکنی، میتونی که لینکش دسکریپشن هست، میتونی که بری یک آردر بکنی و از استفاده بکنی به خاطر بلند مدت. و ای که نفرا بیت کوین خود ویدرا کرده، روان کرده به داخل والت های سخت افزار یا نرم افزار مثل میتاماسک یا تراست والت. در افغانستان یا اسی خریدن نمیتونی، میتونی از میتاماسک یا تراست والت استفاده کنی، رایگان هم هست. پس ما و شما میبینیم که دانه ها کم شده، قیمت هم که بالا رفته پس دوباره پایین میاد. دانه ها وقتی کم میشه لیکویدیشن در بالا وجود داره، قیمت هم که پایین آمده رایسته. و بریم اینم آخریش ببینیم که بلک راک از 29 اکتبر که فروخته 5 نوامبر هم 375 میلیون دلار بیت کوین سودا کرده که در مقابل فیدلیتی 113 میلیون خریده. در کل از 29 اکتبر تا بال فروشنده زیادتر بودن نسبت به خرید که نشون داده میشه. در مجموع 470 میلیون فروخته، 480 میلیون، 490 میلیون، تقریبا 190 میلیون، 186 میلیون، 566 میلیون، 137 میلیون در کل فروش از جا بوده که نشان دهنده از این است که فشار فروش از طرف از اینا هم بوده. یعنی هر روز تقریبا نیم میلیارد دلار فروش شده از طرف از بیت کوین، نیم میلیارد دلار و یک حجم کثیر یا بزرگ از بازار همینا شکل میتن. اما اگه بازار در بازار ترسیدن، لیکویدیشن در بالا وجود داره، دانه ها کم شده روز به روز، اینا هم فروخته رسن. پس ما چی میتونیم حدس بزنیم در مورد بازار؟ در مورد بازار میتونیم حدس بزنیم که بازار یک بار دیگه هم بتونه یک بازار بعد رقم نزولی شوه و کلگی را بترسانن. چرا بعد رقم نزولی شوه؟ اینجا که یک اینی لیکویدیشن آخری را بگیرن، جمع بکنن و کسایی که اینجا بازار نزولی شوه شروع میکنن به اینجا شورت گرفتن، میلیون ها صدها میلیون دلار شروع میکنن به شورت گرفتن. کسایی که اینجا شورت گرفتن یا هم به فایده میره، ولی بدبختانه اینی که اینجا شورت بگیره قیمت اگر پایین بره پوزیشن خود بسته نمیکنن. چرا بسته نمیکنن؟ به خاطر امیدوار است که دیگه هم قیمت پایین میره و اینجا پوزیشن ها باز میشه. 200 300 میلیون دلار که اینجا لیکویدیشن وجود داره اینجا فعال میشه، شاید 300 400 500 میلیون دیگه فعال شوه. و وقتی اینجا فعال شد قیمت پایین رفت، اینجا هم که مکمل خورد 300 400 میلیون دلار دیگه که هست، قیمت شروع میکنه بالا رفتن. اول اینجا اینجوری میزنن، دومین سومین چهارمین، پس به طرف ایتیچ میره و خبرهای فدرال رزرو هم خوب میشه، امریکا هم خوب میشه، چین هم خوب میشه، همه چیز گلزار میشه و کلی فایده هم میبره. پس احتمال زیاد وجود داره که یک بار دیگه هم بازار به شکل بعد رقمش بیفته و ما آخرین شاید نمیتونم 100% براتون بگم، ولی شاید آخرین مهلت باشه که ما تو بتونیم یک بیت کوین اتریوم خود بخریم. ولی منتظر نباشین. صرافی بایننس دارین، ثبت نام کردین، اعراض هویت کردین، از امیال یک جلکه یا یک قسمت از پولتون برین بخرین که برای شما حالا ریسکش کمتر شوه. یک قسمت از پول، تمام پولتون نه. اگر بازار زیاد افت کرد یک قسمت دیگه شه بخرین و بعدش دیگه باز خبرها یا تحلیل‌ها رو میمونیم ببینیم که چی میشه. و دنبال بکنین ما رو، حتما ما سابسکرایب داشته باشین، زنگوله رو فشار بدین که اولین نفر باشین که در مورد تکنیکال یا تحلیل یا هر فاندامنتال یا هر چیز هست شما اولین نفرای باشین که در مورد از اون میرین میبینین و اولین نفرای باشین که تصمیم میگیرین. مثلا این ویدیو رو 5 روز بعد ببینیم دیگه به دردتون نمیخوره، 4 روز بعد ببینیم به دردت نمیخوره. اینو باید در وقتش، وقتی که آپلود میشه باید ببینیش. و با دوستان کسایی که ترید میکنه حتما ویدیو رو شیر بکنین تا اینکه اونا مراقب پوزیشن های خود باشن، تا اینکه ضرر نکنن و سود بکنن داخل مارکت. سود منظور فایده است، نه و سود حرامی که شما بازار فکر بکنن. و از این خاطر امیدوار هستم که جیبتون پر از پول باشه، صحت کامل داشته باشین در کنار فامیلتون و تشکر از اینکه تا حالا ویدیو ما رو دیدید.